در این درس تیبل رو کار میکنیم که تیبل چه قسم میتونیم استفاده کنیم در HTML. دیتاهای خود را داخل یک تیبل انسرت کنیم. اینجا یک اکسپلنیشن است، یک تعریف است که ما میتونیم از تیبلز به خاطر تنظیم تکست، ایمیج، لینکس و بعض دیگه تیبل ها را میتونیم چی کنیم به شکل راو و کالم ذخیره کنیم، تنظیم کنیم. خب حالا تگ تیبل البته به کلمه تیبل می باشه. حالا شروع میکنیم. ای براوزر ماسته و ای هم فایل HTML ماسته. نامش تیبل HTML گذاشتم و سیو از کردم و با اکستنشن HTML ای هم آماده است. کد HTML ما نوشته میکنیم تیبل و تگ کلوزینگ تگش هم نوشته میکنم تیبل راو و ای هم تیبل دیتا. زن سرور ساتیه تیبل دیتا محمد علی و دیگه یک راو دیگه اضافه میکنم که اینجا میتونم احمد محمود. دوستان از متوجه باشین وقتی که شما دیتا یا تیبل دیتا رو اد میکنین یا ولیو رو، این باید داخل یک راو باشه. اگر این کالم ایجاد نمیشه. داخل یک راو این کالم اول است، این کالم دوم. هر دو اینها یک سیل چی میکنه؟ جور میکنه. هر دیتایی که اونجا موجود است یک سیل نامیده میشه. اینمی ویب پیج رو باز میکنم. برنامه تیبلز بود و ما هنوز این را سیو نکردیم. سیو کردم. رفرش. اوه چقدر خوبش است دوستان عزیز. نه خوبش نیست، اصلا خوبش نیست، چون که ما دیوار ما هنوز باردر نداره. بدون دیوار دوستان اولی جور میشه اما قشنگ نمیشه. سیو کردم. اتریبیوت باردر یک، این البته ضخامت باردر است. سیو کردم. رفرش. این حالا قشنگ تر شد، خیلی قشنگ تر شد. و من دیگه اینجا من نوشته کردیم تا از یادم نره دوستان. کالم سپین. این کالم سپین چی است؟ ما اینجا در آخر نوشته میکنم در یک راو جداگانه یک راو میگیرم. اینجا میگم تیبل دیتا سافتویر انجینیر. سیو کردم. حالا رفرش میدهم. ببینین سافتویر انجینیر آمد اما در یک سیل جداگانه. من میخوایم اینمی رو سپین کنم. سپین یعنی هر دو باید یک کالم باشه. اینجا نوشته میکنم. کجا نوشته میکنم؟ در بخش تیبل دیتا نوشته میکنم.
تیبل دیتا نوشته میکنم که calls pay دو، یعنی دو کالم چکو یا تکو سپین سیف نکرد واقعا. کال سپین ما غلط نوشته کردیم یا نمیگین دوستان، اینجا دی نوشته کرده کال سپین. ببینین دیدین که با یک کالم چی کرد عیار کرد، اونم را سپین کرد. و دیگه تیبل هیدرز هسته که در بالا میتونم چی کنم نوشته کنم. اینجا مثلا میخوایم به جای محمد علی سافتویر انجینیر بگیرم و در بخش تیبل اینجا در بالا یک تیبل رو میگیرم، البته یک رو جداگانه باشه. تیبل رو بعد تهیه بسته تیبل رو، یعنی اینفارمیشن هم میخوایم فعلا دیلیت کنم، ولی سپین شما یادداشت بگیرید. من ایره پاک میکنم چون که سافتویر انجینیر نمیخوایم در پایین بیه. یا تیبل رو، تیبل هیدر نیم، تیبل هیدر و تیبل هیدر دیگر پوزیشن و تیبل هیدر سیف رفرش. دیدین دوستان ای به شکل هیدر یا عنوان آمد، نام سرورستی پوزیشن سافتویر انجینیر بشک. ها حالا دوستان عزیز دیگه یک دو چیز دیگه ایشم موندم. یه خب باردر هست، ایره کار کردیم یه اتریبیوت تیبل و دیگه ایش باردر کالر هست که گرین و بک‌گراند یلو، کلش اتریبیوت های تیبل هست. و دیگه یک اتریبیوت که سیل پدینگ و سیل سپیسینگ هست. اینا برای شما وظیفه خانگی است، شما خودتان کار کنین، مشکل داشتین از من پرسان کنین. امیدوارم اصلا از این ویدیو هم چیزی را یاد گرفته باشید و تا حتما کانال ما را سبسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی. وقت شما خوش و موفق باشید. همچنان خدا نگهدار.